عزیزوف یک جوان 24 ساله توجیک صبح 31 ایول در شهر نیویورک امریکا از عالم چشم پوشید. ابراهیم که دانشجو بود و بعد از درس برای تامین روزگارش ریکشا میراند، شب 30 ایول بر اثر برخورد ریکشاش با یک ماشین تویوتا در برش کوچه 42 با جاده پنجم در منطقه منهتن جراحت سنگین برداشته که باعث مرگ او شد. درباره مرگ این دانشجوی توجیک در اینستاگرام ژورنالیست توجیک مقیم نیویورک طلبشو مقیم که در امریکا نیز با ریکشاکشانی روز میبرد خبر داد. طلبشوی مقیم با برچیدن عکس‌های ابراهیم عزیزوف در زیر یک نوای غم‌انگیز نوشت: ابراهیم جوان با تربیت و باسواد، ورزشکار، دارای خصلت‌های نیک انسانی، جوان با ننگ و ناموس و وطندوست بود. در وقت‌های فارغ از درس در سه‌چرخه مسافربری ریکشا کار میکرد. همه رانندگان این جاده که از کشورهای گوناگونند برای او امروز با چشم گریان یاد نیک دارند. ابراهیم جوانمرگ اکنون نقشه‌های خود را ناتمام گذاشت و آرزوهای پدر و مادرش را با خود برد. بنا به گزارش پلیس، صدمه شب جمعه 30 ایول ساعت 23:15 رخ داده. ریکشا ابراهیم عزیزوف با 3 مسافر، یک زن 46 ساله و 2 دختر 14 ساله، به قفای جیپ تویوتا تحت اداره ماریو ساگاستوم گونسالس از استنفورد ایالت کنیکتیکوت برخورده است. راننده جیپ به حرکتش ادامه داده است و پلیس بعداً ماشین او را در نزد یک بنا در کوچه 32 در محله کیپس بی پیدا کرده است. در نتیجه صدمه راننده و هر 3 مسافر ریکشا را با جراحت‌های وزنین به بیمارستان بلیویو بردند، ولی طبیبان ابراهیم عزیزوف را که در محله برایتون بیچ در منطقه بروکلین نیویورک زندگی میکرد نجات دادن نتوانستند. ابراهیم عزیزوف طور از صحیفه‌اش در اینستاگرام برمیآید اول دانشگاه گوانچژو را در خطای ختم کرده، سپس برای ادامه تحصیل به امریکا آمده است. او در صحیفه‌اش در اینستاگرام این شعار را سرمشق کار در زندگی خود انتخاب کرده است: همه چیز همیشه خوب پایان می‌یابد، اگر نه پس شاید این هنوز پایان نیست. ولی مرگ فاجعه‌ای این جوان توجیک نشان داد که متاسفانه نه همه چیز همیشه خوب پایان می‌یابد. یادشان گرامی باد.